بینندگان محترم، در سال روز شهادت حضرت امام حسن عسکری علیه السلام پاره‌ای از مطالب را به مناسبت با شخصیت آن بزرگوار و شهادت آن بزرگوار دارد خدمت شما به عرض میرسانم. خب عزیزان من، حضرت امام عسکری علیه السلام متولد سال 232 یا 230 مشهورتر هست، 232 شهرتش کمتر. ایشان متولد آن سال هستند و متوفا و شهید سال 260 هستند، یعنی در عمر 30 سالگی یا 28 سالگی ایشان از دنیا رفتند و ایشان متولد مدینه منوره هستند، اما در کوچکی با پدرشان حضرت امام نقی هادی علیه السلام متوکل ملعون لعنت الله علیه امر کرد و این خانواده بزرگوار از مدینه منوره به شهر سرمنرا یا شهر سامرا تبعید شدند و دیگر زندگی ظاهری ایشان در اونجا سپری شد. پدر بزرگوارشان حضرت امام هادی علیه السلام در سال 254 شهید شدند و از دنیا رفتند و ایشان 6 سال بعد از پدرشان در حیات ظاهری بودند. در سال 255 در 15 شعبان خداوند متعال به ایشان فرزندی عنایت کرد که فرزند ایشان امید تمام انبیا و امید تمام مؤمنین هستند و ایشان خلف الحجه امام منتظر عجل الله تعالی فرجه الشریف هستند و حضرت امام حجت علیه السلام در دامان پدرشان 5 سال زندگی کردند و در 5 سالگی ایشان بود که پدر ایشان در 260 در سن 28 سالگی یا 30 سالگی شهادت رسیدند. حضرت امام عسکری علیه السلام را ابن الرضا می گفتند. لقب ایشان، یعنی اون اسم ایشان که مردم ایشان را یاد می کردند، ابن الرضا، و پدر ایشان حضرت امام هادی علیه السلام را هم ابن الرضا می گفتند و قبل از ایشان حضرت امام جواد علیه السلام هم ایشان به همین شهرت داشتن، به همین نام ابن الرضا، فرزند امام رضا علیه السلام. خدمت شما به عرض برسانم که درباره تواریخ ائمه طاهرین علیهم السلام این نکته را ملاحظه بفرمایید که ولادت حضرت امام رضا علیه السلام در سال 148 و شهادت امام رضا علیه السلام در سال 203، یعنی حدود 55 سال ایشان عمر کرده، 55 سال. و بعد از ایشان دوستان عزیز حضرت امام جواد علیه السلام، حضرت امام جواد علیه السلام ولادت ایشان در سال 195 و شهادت ایشان در سال 220، یعنی ایشان امام 8 ساله بودن که پدرشان شهید شدند و خود ایشان هم 25 سالگی در 25 سالگی به شهادت رسیدند. و بعد از ایشان دوستان عزیز حضرت امام هادی علیه السلام در سال 212 و پدر ایشان در 220 که شهید شده. پدر ایشان 17 ساله بوده که ایشان به دنیا آمده و در سال 220 پدر ایشان شهید شده ایشان 8 ساله بوده و بعد ایشان سال 254 به شهادت رسیدند، یعنی سن ایشان هنگام شهادت حدود 42 سال بوده. ایشان عمرشان را در مدینه منوره تا سال حدود 232 233 234 اونجا در مدینه، حالا دقیق یادم نیست، در مدینه منوره. بعدش هم که حضرت امام هادی نقی علیه السلام تبعید شدند به کجا؟ به سامرا. و حضرت امام عسکری علیه السلام بله ولادت ایشان در ربیع الاول سال 230 مطابق کتاب الارشاد و کتاب‌های دیگر. 10 ربیع الثانی گفتند در مصباح المتهجد در سال 232. مکان ولادت مدینه منوره، شهادت 8 ربیع الاول سال 260. القاب شریفه ایشان را ملاحظه بفرمایید دوستان عزیز. القاب شریفه حضرت امام عسکری علیه السلام الصامت یعنی کسی که پرسخن نیست، از سخنان فضول پرهیز می کند، انسان حکیم، انسان دانا، زیاد حرف نمی زند. الهادی ایشان هدایتگر، هدایت کننده. الرفیق کسی که بسیار رفق و محبت دارد و بسیار دلسوز و مهربانه. الزکی بسیار پاک، النقی بسیار پاک
بله. امام جواد سلام الله علیه، امام هادی علیه السلام و امام عسکری سلام الله علیهم هر یکی در زمان خودش با شهرت ابن الرضا فرزند امام رضا علیه السلام شناخته می شدند. اینها با این لقب شریف، چون امام رضا علیه السلام شخصیت مشهور معروف و اینها را به مناسبت نسبت فرزندی و وصایت و خلافت از امام رضا علیه السلام با این نسبت شریف ذکر می کردند. کنیه مبارکه حضرت امام عسکری علیه السلام هست ابو محمد. یگانه پسر ایشان امام زمان علیه السلام هستند و دیگر غیر ایشان فرزندی ندارند. در حدیث علی ابن مهزیار هست که وقتی دیده خوانده دیگر در یا برایتان گفتند که علی ابن مهزیار وقتی مشرف می شود اونجا یک برادر کوچک امام زمان علیه السلام هم خدمتش بوده و این در زمان غیبت کبرا علی ابن مهزیار خدمتشان میرسه. خب شاید یک برادری داشته که اون در تاریخ در کتب احادیث ضبط نشده و در یکی از کسانی که توسل کرده بود به امام زمان علیه السلام و ایشان خیلی اهل توسل بود، ایشان هم کتابی نوشته و گفته که امام زمان علیه السلام یک خواهری هم داشته که بعد از شهادت امام عسکری علیه السلام این خاندان مدتی در سامرا بودند. بعد از سامرا اینا به حله منتقل شدند و در حله خواهرشان از دنیا رفته. حالا ایشان اهل توسل و اینا بوده، حالا خواب دیده، مکاشفه داشته، تشرف داشته و دیگه رونایشو نگفته اینم راسته یا نیست، اونش زیاد معلوم نیست. خلاصه آنچه معروفه اینه که امام عسکری علیه السلام یگانه فرزند ایشان حضرت امام حجت امام منتظر سلام الله علیه می باشد. خب دوستان عزیز، و ایشان امام 11مین و معصوم 13مین هستند. بعد از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در شمار 12 امامان ایشان امام 11 هستند سلام الله علیه. و ایشان چون اکثر عمرشان در تبعید و خیلی از مدت در زندان گذشت، چون بنی عباس مراقب بودند که ایشان همون کسی هست که طبق احادیث زیاد که شیعه و مخالفین نقل کرده اند از ایشان پسری به دنیا می آید که حکومت ظالمین را سربزیر می کند. لذا اونها مراقب بودند که ایشان صاحب فرزند می شود یا نمی شود. لذا به ایشان بسیار سخت می گرفتند. گرچه امام عسکری علیه السلام تهدیدی نداشتن نسبت به حکومت و این که ایشان عسکری جمع بکنن، لشکری جمع بکنن، به فکر کودتا، انقلاب، تظاهرات چیزی باشن، همچین چیزها اصلا نبود. ایشان در خانه خودش زندگی خودش را انجام میدادند و شیعیان را اونم با بسیار تقیه به صورت نامه کسانی که از ایشان مطالب استفتاء میکردن، طلب هدایت میکردن، جواب اونها را میدادن. اما به خاطر همین حساسیت بر وجود نازنین حضرت امام عصر علیه السلام ایشان سخت زیر نظر بودند و بعدم ایشان را زود شهید کردند. در جوانی، در 28 سالگی یا 30 سالگی ایشان شهید شدند و کسی نمیدانست یعنی که ایشان صاحب فرزند هست مگر عده‌ای از خواص، انسان‌های اندک. خداوند متعال به ایشان فرزندی عنایت کرده که خب حالا بحث ولادت و ولادت در خفای حضرت امام عصر علیه السلام اون مناسبت دارد با ایام ولادت امام زمان علیه السلام. دوستان عزیز، درباره احادیث نصوص شریفه بر امامت ایشان، خب این احادیث و نصوص خیلی زیاده. حالا من یکی دو نص برایتان نشان میدهم تا انشاءالله تبارک و تعالی چشمهای ما و گوشهای ما و قلوب ما منور شود با این کلمات شریفه. این کتاب اصول کافی مرحوم کلینی رحمت الله علیه جزء اول، در اینجا صفحه 525 باب ما جاء فی الاثنی عشر و النص علیهم السلام، روایاتی که در نص بر 12 امام بر امامت اونها آمده. ایشان یک باب دیگری هم دارد قبل از این در صفحه 286. اونجا هم احادیث از جانب خدا و پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم بر 12 امام علیهم السلام. خب این یک باب دیگر ایشان منعقد کرده. روایت هست از وجود نازنین حضرت امام جواد الائمه سلام الله علیه که حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام تشریف آوردند و امرای ایشان امام حسن علیه السلام بودند و
امیرالمؤمنین علیه السلام تکیه زده بودند بر دست سلمان. پس آمدن داخل مسجد الحرام شدن، اونجا نشستن. یک کسی اونجا آمد که بسیار چهره باوقار، چهره زیبا، چهره دلربا، چهره نورانی داشت. لباسش هم بسیار زیبا قشنگ بود. سلام کرد بر مولای ما امیرالمؤمنین علیه السلام. آقا جواب سلامیشان را دادن، ایشان هم نشستند. بعد گفت یا امیرالمؤمنین اسألک، ای امیر مؤمنین، من از شما 3 سوال میکنم. اگر این 3 سوال را به من جواب بدهید، من میدانم که ان القوم ركبوا من امرك ما قضى عليهم، ما قضی علیهم، ما قضی علیهم. اگر درست جواب دادید، من میدانم که شما امام به حق هستید و حجت خدا هستید و وصی بلا فاصل و خلیفه بر حق حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هستید و امت بر شما ظلم کرده و کسانی که حق شما را غصب کرده، خداوند متعال در حق اونها همون حکمی را که کرده، همون حکمی که یک کسی بیاید حق وصی بر حق را غصب بکنه، درباره او خدا چه حکمی کرده؟ از جهنم، از آتش، از خلود در نار اون حکم را کرده. و اما اگر جواب نه، وان لیسوا بمأمونین، و این را هم میدانم اگر جوابم را درست دادید که اونهایی که حق شما را غصب کرده در دنیا و آخرت از عذاب الهی امان ندارن. و اما اگر جواب نتوانستید بدهید، اون وقت میدانم که اونها هم شما مستحق امامت نبودید و اونها هم غصب کرده، اونها با شما کدام فرقی ندارید، اونها هم مستحق نبوده، شما هم نبودید. پس حقی از شما را غصب نکرده. اگر غصب کرده از یک کسی دیگر را غصب کرده. امیرالمؤمنین علیه السلام فرمودن هر چی که دلت میخواست، هر چی که در ذهنت هست بپرس. اون پرسید، سوال کرد که انسان وقتی میخوابد روحش کجا میرود؟ بله. چطور انسان مطلب یادش میآید و یادش میرود؟ و چطور میشود که انسان شباهت پیدا میکند؟ بعضی وقتا به عمویش، به پدرش شباهت ندارد، به عمویش یا به دایی‌هایش، برادران مادرش، به قوم و قبیله مادر شباهت پیدا میکند، چهرهش به اونها میخورد. چطور اینها میشد؟ این 3 سوال را کرد. خیلی خوب. فالتفت، پس امیرالمؤمنین علیه السلام رویش را کردن به امام حسن مجتبی علیه السلام. یا ابا محمد اجبه، فرمودن که فرزندم نور عینم امام مجتبی سلام علیک، شما جواب ایشان را بدهید. پس امام مجتبی علیه السلام جواب آن مرد را داد. پس اینجا جوابهایش نیامده که جوابهایش چی بوده. جوابهایی که جواب هم سوالم که کسی عاقل باشد میکند، سوالی که در اون زمان در ذهن مردم بوده یا در ذهن خود این شخص بوده و جوابهای درستش را از کتب انبیاء سلف بلد بوده، اینطوری سوال میکنند. درسته؟ خب جوابم مطابق همون فهم اون شخص داده شد، جواب را نقل نکردن. پس وقتی که جواب را شنید، اون مرد گفت اشهد ان لا اله الا الله ولم ازل اشهد بها، من شهادت بر یگانگی خدا همواره میدهم و شهادت میدهم که حضرت خاتم الانبیا صلی الله علیه و آله رسول و فرستاده الله رب العزت است و همواره این شهادت را میدهم و شهادت میدهم که شما یا امیرالمؤمنین وصی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هستید و قائم به حجت او هستید و اون کسی که به پادارنده دین او هستید، به پادارنده براهین او هستید، به پادارنده راه و مرام آن هست می باشد شما هستید. و اشاره کرد با دست خود به سوی سید مسلمین امیرالمؤمنین علیه السلام و فرمودن این همیشه شهادت من خواهد بود و لم ازل اشهد بها، و شهادت میدهم که تو وصی او و قائم به حجته او هستی. و اشاره الی الحسن علیه السلام و اشاره کرد به امام حسن مجتبی علیه السلام، شهادت میدهم که تو وصی پدرت هستی، یعنی امیرالمؤمنین علیه السلام، و شما اون کسی هستی که راه و مرام و حجت و برهان پدرت را به پا خواهی داشت. و بعد گفت و اشهد ان الحسین ابن علی وصی اخیه والقائم بحجته بعده، و شهادت میدم که حضرت امام حسین فرزند امیرالمؤمنین علیه السلام وصی برادرشان امام حسن علیه السلام هستند و به پادارنده راه و مرام و مقصد و حجج و براهین و آن هدایتی که از جانب خدا آورده می باشند. و بعد شهادت می دهم که علی ابن الحسین ایشان
و پادارنده راه و مرام امام حسین علیه السلام هستند بعد از امام حسین علیه السلام. و شهادت میدهم که حضرت امام محمد ابن علی ایشان به پادارنده مرام و راه و حجج حضرت امام زین العابدین علیه السلام هستند. و شهادت میدهم که حضرت جعفر ابن محمد سلام الله علیهما و آلهما ایشان به پادارنده امر امامت پدر بزرگوارشان امام باقر علیه السلام هستند. و شهادت میدهم که حضرت امام کاظم علیه السلام ایشان قائم به امر جعفر ابن محمد هستند، یعنی ایشان به پادارنده امور و به پادارنده مقام و به پادارنده همون تکالیف الهی و بارهای الهی که خدا بر روی امام جعفر صادق علیه السلام گذاشته ایشان می باشد. خب این شهادت ها را داد یکی بعد از دیگری. و شهادت می دهم که علی و اشهد علی علی ابن موسی انه القائم به امر موسی علیه السلام. و بعد از امام کاظم علیه السلام که اینجا ذکر کرد، امام رضا علیه السلام ایشان جانشین و پادارنده امور حضرت امام کاظم علیه السلام هستند. و اشهد علی محمد ابن علی انه القائم به امر علی ابن موسی. و شهادت میدهم که حضرت امام جواد الائمه سلام الله علیه ایشان به پادارنده امور حضرت امام رضا علیه السلام هستند. و اشهد علی علی ابن محمد. و شهادت میدهم که حضرت امام هادی النقی علیه السلام به پادارنده امور حضرت امام جواد علیه السلام هستند. و اشهد علی الحسن بن علی بانه القائم بامر علی بن محمد سلام من الله علیهما و آلهما. فرمودن و شهادت میدم که حضرت امام حسن عسکری علیه السلام بعد از حضرت امام هادی علیه السلام به پادارنده امور امامت بعد از پدرشان می باشند. خیلی خوب، این 11 امام را شهادت داد. بعد امام 12: و اشهد علی رجل من ولد الحسن. و شهادت میدهم که یک مردی از فرزندان امام حسن مجتبی علیه السلام لا یکنا ولا یسمى، که نه او را نمیتوان او را با کنیه صدا زد و نمیتوان او را با اسم صدا زد. بله، لا یکنا به کنیه صدا زدن را هم میگوین، لا یکنا به اشاره کردن هم میگوین. کنیه اشاره کردن که نه اشاره میتوان به او کرد چون غائب هست، درسته؟ لا یسمى چون اسم مبارک را نباید ذکر کرد. اسم مبارک، نام مبارک حضرت امام حجت علیه السلام که نام ایشان چیه؟ نام مبارک ایشان هم نام و هم اسم حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هستند و شیعیان اجازه ندارند که این اسم مبارک را در بین مردم ذکر بکنند ببرند. پس شهادت میدم آن یک مرد از صلب و از فرزندان امام عسکری علیه السلام که این وصف را دارد، لا یکنا ولا یسمى، نه کنیه‌اش را میتوان ذکر کرد و نه اسم شریفش را میتوان ذکر کرد، نمیتوان به ایشان اشاره کرد. بله، حتی یظهر امره، تا اون زمانی که خود او امرش را ظاهر کند، خودش امر امامتش را ظاهر کند، بر ملا بسازد، فیملأها عدلا کما ملئت جورا، و زمین را پر از داد و پر از عدل و پر از انصاف بکنند، همونطوری که پر از ظلم و ستم و جور شده. من شهادت میدم که ایشان بعد از پدرشان امام هستند. پس این طوری این شخص بر امامت 12 امام علیهم السلام شهادت داد. خیلی خوب. در کتاب بخاری، مسلم و غیر آن آمده، بخاری که نمیده، مسلم آمده در غیر آن، که شاید در بخاری آمده که بله صحابه نشسته بودن، یک کسی آمد سوالهای زیادی از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم کرد و بعد رفت. بعد که رفتن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که ایشان جبرئیل علیه السلام بودند، چون شما سوال نمی کردید ایشان آمد سوال کرد. خب این شخصی هم که آمد سوال کرد، این حرفش تمام شد اینجا. بعد گفت السلام علیک یا امیر المؤمنین و رحمت الله و برکاته. سلام دادن به حضرت امیر المؤمنین علیه السلام. بعد بلند شد و رفت. امیر المؤمنین علیه السلام فرمودن به فرزندشان حضرت امام مجتبی علیه السلام برو دنبالش، پس ببین که کدام طرف رفت. امام مجتبی علیه السلام رفت و برگشت و فرمود ما کان الا ان وضع رجله خارجا من المسجد فما دريت اين اخذ من ارض الله. همین که پایش را بیرون مسجد الحرام گذاشت دیگر غائب شد، دیگر من نمیدانم
که در کدام قسمت از زمین غایب شد، از انظار غایب شد. فرجعت الى امیر المؤمنین علیه السلام فعلمته، پس من برگشتم به امیر المؤمنین علیه السلام خبر دادم قضیه از این قراره. فقال، پس امیر المؤمنین علیه السلام فرمودن یا ابا محمد، ای امام مجتبی سلام الله علیه، اتعرفه، آیا ایشان را میشناسید؟ قلت الله و رسوله و امیر المؤمنین اعلم، عرض کردم الله و رسولش و امیر المؤمنین علیه السلام بهتر میدانند. درسته؟ و این که یعنی این معناش نیست که من نمیدانم، من نمیشناسم. بهتر میدانند یعنی این که مقام تواضع و مقام احترام. پس امیر المؤمنین علیه السلام فرمودن هو الخضر علیه السلام، ایشان حضرت خضر علیه السلام هستند. خیلی خوب دوستان عزیز، پس در اینجا دیدید نصوص بر 12 امام که در ضمن آنها نص شده بر امامت حضرت امام عسکری علیه السلام، و از این نصوص خیلی زیاده عزیزان من. دیگر قبلا من خدمت شما از این احادیث شریفه زیاد خواندم. این کتاب شریف بحار الانوار مجلد 50 چاپ دار احیاء التراث، در اینجا تاریخ حضرت امام ابی محمد العسکری علیه السلام صفحه 239 باب دوم، باب النصوص علیه السلام الخصوص علیه صلوات الله علیه، نصوص بر خصوص امام عسکری علیه السلام، یعنی احادیثی که مخصوص علی غیر از احادیث 12 امام، احادیث مخصوص امامت امام 11 سلام الله علیه. خیلی خوب، راوی نقل میکند که من از وجود نازنین حضرت امام نهم حضرت امام جواد تقی علیه السلام شنیدم که میفرمودن ان الامام بعدی ابن علی، فرمودن که امام بعد از من فرزند من حضرت امام هادی علیه السلام هستند. امره امری، فرمان ایشان فرمان من هست. قوله قولی، سخن ایشان سخن من هست. طاعته طاعت، و طاعت حضرت امام هادی نقی علیه السلام طاعت من هست. والامامة بعده فی ابنه الحسن علیه السلام، و امامت بعد از حضرت امام هادی علیه السلام در فرزند ایشان حضرت امام عسکری علیه السلام هست. درست شد؟ و قبلا هم عرض کردم خدمت شما که حضرت امام جواد علیه السلام متولد سال 195 درسته، و شهادت ایشان در سال 220. پس حضرت امام عسکری علیه السلام ایشان در حیات ظاهری ندیده، در حیات ظاهری با ایشان معاصر نبود. اما خب پدر ایشان حضرت امام هادی علیه السلام سال 212 تولد، سال 254 شهادت، و حضرت امام عسکری علیه السلام حدود 24 سال زیر سایه پدر بزرگوارشان بودند. روایت بعدی را ملاحظه بفرمایید. عبدالعظیم بن عبدالله الحسنی رضوان الله علیه روایت میکند از حضرت امام هادی علیه السلام که فرمودن الامام من بعدی الحسن ابنی، امام بعد از من امام هادی علیه السلام فرمودن که فرزند من حضرت امام عسکری علیه السلام. و کیف للناس بالخلف من بعده، و بعد از ایشان خلفی خواهند داشت، ایشان فرزندی خواهند داشت، ایشان وصی خواهند داشت، یعنی امام منتظر، امام غائب از انظار، سلام من الله علیه. پس ایشان وقتی که انگام امامتشان برسند چه روزگاری خواهد بود و مردم چگونه با ایشان برخورد خواهد کرد، چه روزگاری خواهد بود عجیب در آن انگامی که حجت خدا از انظار غائب باشد. روایت بعدی باز روایت می کند که من شنیدم از حضرت امام جواد علیه السلام فرمودن امام بعد از من، امام جواد نه، حضرت امام هادی علیه السلام فرمودن علی ابن محمد ابن علی الرضا، حضرت امام هادی علیه السلام فرزند امام جواد علیه السلام فرمودن امام بعد از من امام حسن علیه السلام، و بعد الحسن ابنه الامام الحجة المنتظر علیه السلام، و بعد از امام حسن عسکری علیه السلام فرزندشان امام ثانی عشر امام منتظر عجل الله تعالی فرجه الشریف و سلام الله علیه، ایشان امام هستند. ایشان همون کسی هستند، یعنی امام ثانی عشر الذي يملأ الارض قسطا و عدلا،
ایشان اون امامی هستن اون کاری را که هیچ یکی از انبیا انجام نداد، هیچ یکی از آباء طاهرینش انجام نداد و اون کاریه که بله ولقد ارسلنا رسولنا بالبينات وانزلنا معهم الحديد لیقوم الناس بالقسط. از برای دین خدا، از برای چیه؟ که مردم خوب عمل کنن، عادل باشن، بر همدیگر ظلم نکنن. خب زمین اعمال بشر پر از ظلم، درسته؟ همیشه الان در عصر ما هم بیشتر و هر روز بیشتر هم می شود. بله زمین را ایشان همون کسی است که زمین را پر از قسط یعنی انصاف، عدل و عدلم یعنی عدل، یعنی و این از برای تأکید دیگر، از برای بیان کردن نمودن بیشتر، پر از عدل و داد. اگر عدل تنها بگیم کافیه، عدل و داد، عدلم دادم عدل. بله یعنی پر میکنند امام علیه السلام از عدل که هیچ کسی مظلوم و بینوا نماند. مظلوم و بینوا کسی، نه طفل مظلوم باشد در عالم، نه دختر مظلوم باشد، نه زن، نه مرد، نه پیرمرد، نه همسایه، نه کارگر، نه کسی دیگر. درسته؟ همگی در کمال رفاه و راحتی و کسی بر کسی ظلم نکنه. خیلی خوب، یعنی تمام بشر اصلاح بشود و این عجیبه. ما یک فرد خود ما را اصلاح نمیتونیم بکنیم و این ذات مقدس امام عصر علیه السلام و نفس ایشان و مواعظ ایشان و معجزات ایشان و کرم ایشان و لطف ایشان و تنبیه ایشان و ادب نمودن ایشانه که همه مردم اصلاح می شود. کما ملئت، همونطوری که پر گشته زمین از ظلم و جور، الانم پره، اون زمانم پر بود و همینطوری که الان همگی بد عمل میکنن. درسته؟ نماز از برای ریا، نماز بدون حضور قلب، درست؟ بله، مساجد از برای خودنمایی، حالا غیر از این فعلای حرام که عالم را گرفته و اصلا کسی به فکر مسجد هم نیست. روحانیت همگی فاسق، دور از خدا. هر طرف ببینید ظلم، ستم، بی خدایی، محاربه با الله و رسولش صلی الله علیه و آله و سلم. هر طرف با حجج الهی یکی بعد از دیگر با چه وضعی شهید شدن. این را بله عوض بکند، صفحه عالم عوض بشود، در دنیا به جز از خوبی چیزی نباشه، به جز از نیکی چیزی نباشه. و این کاری که کار امام زمان علیه السلام